موفق ترین آدمای دنیا اول از همه خوب میخوابن. خواب فقط استراحت نیست، بازسازی ذهن و شروع دوباره اونم. چرا هر شب با مغز خسته میخوابی؟ چرا هر روز با حس عقب افتادگی بیدار میشی؟ بدن و ذهن داد میزنن من وقت میخوام، فقط چند ساعت آرامش. نمیتونی خوب فکر کنی، نمیتونی خوب تصمیم بگیری، چون خوابت کم شده و کیفیتش پایینه. از همین امشب میتونی همه چیزو عوض کنی، بدون قرص، بدون سختی، فقط با چند قدم ساده. شماره 1: ساعت خواب مشخص داشته باش. ذهنت نظم کن، نه سردرگمی. شماره 2: نور کمتر قبل از خواب. موبایل رو خاموش کن، خودتو روشن نگه دار. شماره 3: تنفس عمیق برای آرامش ذهن. هر دم و بازدم یک قدم تو رو به آرامش نزدیکتر میکنه. شماره 4: محیط خواب آروم. سکوت، تاریکی، راحتی، اینا معجزه میکنن توی کیفیت خوابت. صبحی که با یه خواب خوب شروع شه شبیه معجزه است. تمرکز داری، آرامشی که مدتها دنبالش بودی و یه ذهن تیز و آماده. هر شب یه فرصت جدیده، هر خواب یه پایه برای زندگی بهتر توه. امشب انتخاب با خودته، میخوای فقط بخوابی یا میخوای واقعا استراحت کنی؟ با یه خواب خوب خودتو دوباره بساز.